در سکوت کویر زیر آفتابی که سایه نمی سازد گریستم. گفتم دلتنگ فرزندم هستم. اما صدایی آرام از درونم برخاست که نه، این اشک‌ها برای خود کوچکم است، برای دختری که پناه نداشت، برای سالهایی که پدر نبود تا تکیه‌گاه باشد. راهنما گفت اجازه بده فرزندت آزمونش را بگذراند. او آمده تا خودش پرواز را یاد بگیرد و من دانستم عشق یعنی رها کردن. اعتماد یعنی آرام بودن میان ندانستن. در میان ماسه ها و باد برای نخستین بار به جای جستجوی حمایت به خودم تکیه کردم. کویر آینه بود و در آینه خود تازه‌ام را دیدم. آرام، صادق، آزاد. عشق یعنی رها کردن. اعتماد یعنی آرام بودن میان ندانستن.